خجالت کشیدی؟ بیا لطفاً بیا تو. صدا بزن. کیو؟ آقا دیوانو میگم. همیشه وقتی می اومدی خونه صداش میکردی. آقا دیوان، آقا دیوان. نیومد که. آره نمیاد. زنش تاب داره، گفت شب همونجا میمونه پیشش. ولی تو که برگشتی گفتم غرورتو بهت برگردونم. کسی چه بیاد چه نیاد تو صدا بزن. راستشو بگو، عاشقم شدی یا دلت برام میسوزه؟ بیا میگم، بیا دیگه. بشین اینجا. بگیر بشین دیگه. مرد بودنت به هم ثابت شده. مامانم میگفت خدا زن و مرد و با هم جفت آفریده. اگه از یکی جدا بشی باید به یکی دیگه نزدیک شی. منم فکر کردم از تو جدا بشم و به یه مرد دیگه نزدیک بشم. خب تو بدی دیگه. بزن دیگه. شنیدم یه شب حسابی بر مهوش پیانو زدی. تا دیر وقتم باش میرقصیدی. الانم همون نوتو بزن. مهوشو فراموش کن. مگه تو فراموشش کردی؟ فراموشش کردم. دروغه. یادش بیفت تا بتونی فراموشش کنی. برای اینکه کسی رو فراموش کنی باید یادش بیفتی. همون نوتو بزن تا دوتامون یادش بیفتیم و بتونیم فراموشش کنیم. چه حسی داری؟ خیلی خوب. چرا؟ دارم باهات میرقصم. برای رقص نیست. به خاطر این از پشت میله های زندان آزاد شدی. چیزایی از دست رفتت و دوباره داری. راستشو بهت بگم اصلا باورم نمیشه. منم باورم نمیشه. تو باهاش اروپا هم رفتی. 1.5 ماه تو بغل یه غریبه بودی.
برای یه زن غریبه مست کردی. بعد از رقص عذرخواهی میکنم باشه؟ نه، الان نه. چند سال بعد عذرخواهی کن. تو الان توی یه رابطه جدید اومدی. یه روزی وقتی داشتی میرفتی صدات میکنم، بهت میگم من بخشیدمت شهریار. الانم دوباره شدی رئیس محصولات شیمیایی شهریار. تا وقتی تو زندان بودی نمیتونستی رئیسمون باشی، ولی از فردا رو صندلی همون اتاقی میشینی که موقع کار دیدم تو به دل باختم و بعدش هم حسابی عاشقت شدم. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.